جناب رئیس صاحب، من به روح کل شهدا درود میفرستم و به این وسیله به روح عادل ایماق آمر رادیو تلویزیون فیروزکوه در ولایت غور تسلیت میتونیم به خانوادهشان. واقعا تداوم قتل‌های دفمن بخصوص به جان ژورنالیست‌ها و جامعه مدنی و افراد اثرگذار در جامعه واقعا یک تشویش جدی را برای مردم افغانستان به بار آورده. حکومت مسئولیت داره از هر کانالی که میتونه، به هر تدبیری که میتونه باید جلوی وزیر بگیره. بحث دومی است که در مذاکرات مسئله جلوگیری از حمله به افراد ملکی، به افراد، به جامعه مدنی، به خبرنگارا از طرف هیئت مذاکره کننده افغانستان باید مطرح شود. اگر طالبا در این قتل‌ها دخیل نیستند، باید حکومت سرنخ پیدا کنه که کیا دخیل هستند. طالبا تا بال تکذیب کردن. امیدوار هستم که باز مذاکرات که شروع میشه مسئله به بحث گرفته شود و حکومت مسئولیت داره که سرنخ پیدا کنه. این یک قتل نیست، از ننگرهار که شروع شد تا به غزنی، تا به هلمند، تا به غور، تا کابل، تا ولایت دیگه افغانستان، و این یک فضای بی‌باوری را در بین مردم، در مجموع، خصوصا در بین جامعه مدنی و خبرنگارا به بار آورده. بحث دوم رئیس صاحب مسئله اظهارات وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا است که دیروز شب گذشته کنفرانس مطبوعاتی داشته. گفته خوشبختانه در طول یک سال گذشته در افغانستان یک امریکایی کشته نشده و این را گفته که یکی از دستاوردهای کلان سیاست اداره ترامپ در افغانستان است. ببینید شما که هر کشور و هر حکومت با نفع مصالح خود و منافع خود کار میکنه. منافع زو ایجاب میکرد که تلفات امریکایی ها را در افغانستان پس پایان برن و این را پایان آوردن و یادی از تلفات هزاران نفری نیروهای امنیتی افغانستان نداشتند. این نشان میده که برادر اینا در برابر منافع ملیشان دیگه سر مردم، عزت مردم، مال مردم و کسای دیگه که حتی با اینا همسو هستن و پیمان امنیتی با اینا امضا کردن دیگه نسبت به او بی‌اعتنا هستن. اما ما شما میفهمیم که مطبوعات و رسانه ها رکن چهارم نظام ما هستند و اینا در ارائه معلومات به مردم افغانستان خیلی تلاش می‌ورزند. خب اگر به این سلسله ادامه پیدا بکنم، من فکر میکنم یک دلسردی زیادی در بین ژورنالیست‌ها و خبرنگاران به وجود میاد و ما یقین دارم که عمدی هم صورت میگیره تا اینطور یک احساسات به وجود بیاید که همین رکن چهارم ما آسیب پذیر باشه. با تعقیب پیشنهادات دوستان من پیشنهاد میکنم که در این رابطه توجه بسیار جدی شود در رابطه با تامین امنیت از اینا، فضای بازی که اینا باید فعالیت داشته باشند. حتما شما هم به این متوجه هستین جناب رئیس صاحب که آواز به گوش مقامات خواهد رساندیم. و مردم افغانستان باشن فکر میکنم دیگه اعتماد به استر مکه و لوی سرولی هم نخواد کسب بکنه. رئیس جمهور خودش باید بدانه که مردم افغانستان میبینن علم وزیر صحت عمر کشیری اگه قراره که برادر ازی، برادرزاده ازی رشوت خورده، دوز هسته، اسناد داری، جرم عمل شخصی در قانون بسیار روشن واضحه. اگه قرار است که خود شخص وزیر صحت عامه به فساد به دزدی دست داره، باید بسیار روشن واضح اسناد زیر میکشیدی پیش روی مردم افغانستان میفهمید، به مطبوعات میدی، این معرفی میکردیم به سروالی و محکمه که میاد با جرم خود میکشه. چرا یک آدمی دزد و فاسد از وظیفه برکنار شود، چرا این به زندان نروه؟ و با آدم که وقتی که به ارتباط یک کس اسناد نداشته باشی و او را بدون موجب بکشی به بهانه که فرضاً برادر تو رشوت خواسته، از کدام مفسد رشوت خواسته و چرا فرضاً همون برادرش از برادرش پرسان نمیشه؟ این یک تاثیر بسیار منفی از سطح افغانستان داره. مسئله برخورد غیر قانونی که در وزارت صحت عامه صورت گرفته روشن است، واضح است که این برخوردی که صورت گرفته برخورد سلیقه‌ای است، سیاسی است و غیر قانونی است. جرم عمل شخصی است و جرم عمل فردی است. هیچ کسی بدون تحقیق و بدون محاکمه نباید مجازات شود.
چیزی که متاسفانه وزیر صحت عامه شد او میگه قطعا استعفا ندادم، ریاست جمهوری میگه که استعفا منظور کردم برو به خانه بشی. ما این را صرف به خاطر از اینکه نه وزیر صحت عامه امروز در این معضل قرار گرفته، فردا یک بخش دیگه از وطن، یک جای، یک اداره دیگه از دولت افغانستان، یک فرد دیگه از افغانستان به نمیت یک معضل مواجه میشوه و مواجه هم شده. به این دلیل ما این اقدام در برهم زدن ثبات در این وزارت متاسفانه یک عامل عمده میدانیم و از بین بردن اعتماد کاری و مسلکی در این وزارت یک عامل میدانیم که باید در شرایطی که ما به مبارزه با کرونا می رویم، به مبارزه با صده ها مریض دیگه می رویم، در این وزارت باید ثبات باشه، در این وزارت باید اعتماد مسلکی و کاری وجود داشته باشه.